In the name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creators, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson. Grade 10 English book, Unit 10, Lesson 4, Part 2, page 121. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز، امیدوار هستم خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما شما، کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل دهم، درس چهارم، بخش دوم، صفحه 121 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, dear students, we have studied one section. And that section was word study. شاگردان نهایت عزیز، ما و شما در درس گذشته یک بخش را آموختیم و او بخش مطالعه کلمه بود که ما و شما واقعا کلمات و لغات کاربردی و مفید را آموختیم، یاد گرفتیم، هم تعریف کردیم، معنایش را گفتیم، مثال کار کردیم، جملاتی که بود خواندیم، معنا کردیم و شما هم یاد گرفتین. خب بیاین که کوتاه موارد را که امروز ما و شما مورد بحث قرار میتیم مرور کنیم. Dear students, in today's lesson we will study one section and that section is word study. شاگردان نهایت عزیز، با ادامه درس گذشته ما و شما قرار است در درس امروز ما و شما بازم یک بخش را بیاموزیم و او بخش مطالعه کلمه است. با ادامه درس گذشته ما و شما است. در درس گذشته ما و شما صرف کلمات لغات را خواندیم، معنا کردیم، یاد گرفتیم و در درس امروز طبق معمول مثل درس‌های گذشته ما شما در بخش دوم مطالعه کلمه یا word study ما شما خانه‌های خالی می داشته باشیم که تکمیل میکنیم. خب شاگردان نهایت عزیز، حتما دیگه کارهای خانگیتون انجام دادین. در آخر میبینم و یاد دارم گفته بودم مطالعه کلمه را نوشته کنین. فعلا قلم، پنسل، کتاب و کتابچه‌تان آماده، بیاین دیگه که بخیر درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Word study مطالعه کلمه. Choose the correct words to complete the sentences. کلمات مناسب را انتخاب کنین تا جملات تکمیل گرده. 5 جمله، 5 کلمه. کلمات می خوانم، دقت کنین. chest, x-ray, outpatient, lungs, pulse. بیاین خانه خالی را تکمیل کنیم. خانه خالی اول. Your خانه خالی shows how fast your heart is beating. در خانه خالی نوشته می کنیم Your pulse shows how fast your heart is beating. میگه که ضربان قلب شما نشان میده که قلب شما چقدر با سرعت میتپه. دومش دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. After the accident I saw blood on the man's خانه خالی. تکمیل میکنیم. دوباره جمله رو میخوانم. After the accident I saw blood on the man's chest. بعد از حادثه ما چی را دیدم؟ ما خون را دیدم. در کجا؟ در قفس سینه یک مرد. خانه خالی سوم، دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. When I arrived at the hospital I was the only خانه خالی. ببینیم در خانه خالی چی نوشته میکنیم؟ When I arrived at the hospital I was the only outpatient. زمانی که من به شفاخانه رسیدم ما چی بودم؟ تنها کسی بودم که چی بود؟ به خاطر مریضی رفته بودم، یعنی سراپا مرا دکتر میدید. دیگه مریضا حتما چی بوده؟ حتما قرار بودن که بستر شون. شما دیگه کلمات به یاد دارین. outpatient, inpatient. inpatient کی بود؟ مریضایی که چی میشن؟ بستر میشن. و outpatient مریضایی بود که صرف سراپا میدیدش دکتر و ضرورت نبود که بستر شود. خانه خالی چهارم دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. The patients خانه خالی showed a broken leg. نوشته میکنیم The patients x-ray showed a broken leg. x-ray یا مشعاع X
اکسری بگوییم خوبتر است. کلگی میفهمه دیگه. ما و شما اکسری میگیریم. روز قبلا براتون تشریح کردم. اکسری یا مشعاع اکس از امو مریض چی را نشان میداد؟ یک پای شکسته را نشان میداد. یعنی اکسریش که دیده بود دکتر چی را متوجه شده بود که پای آدم چی شده؟ شکسته یا کسر کرده به اصطلاح. خب جمله آخر را دقت کنین شاگردان نهایت عزیز. Fish do not have خانه خالی so they can't breathe out of water. یک نکته را براتون بگویم شاگردان عزیز. fish شکل جمع و شکل مفردش چی است؟ fish است. یعنی ما شما نمیتونیم بگویم fishes ماهیا. درست؟ جمع بسازیم. fish جمع مفرد هر دویش چی است؟ fish است. خب fish do not have lungs so they can't breathe out of water. ماهیان چی ندارن؟ ریه یا شش ندارن. خب بنابراین اونا نمیتونن که چی؟ نمیتونن که تنفس کنن یا نفس بکشن. خب 5 خانه خالی 5 کلمه تکمیل شد. بریم به خانه خالی های بعدی. البته کس مشکل نداره در خانه خالی اول. بسیار خوب. بازم 5 کلمه دقت کنین. etc are etc. serious free necessary as soon as. 5 کلمه. بریم به طرف خانه خالی. خانه خالی اول. healthcare is خانه خالی for the citizens of Afghanistan. تکمیل میکنیم. healthcare is free for the citizens of Afghanistan. مراکز صحی برای شهروندان افغانستان چی است؟ رایگان است. دومش tables covered with books, papers, pencils and خانه خالی داریم. نوشته میکنیم table is covered with books, papers, pencils and etc or etc. میز همراه چی پوشانی داشته بود؟ یعنی سرمیز چی بود؟ هر چیز بود. کتاب بود، ورق بود، یعنی زیاد کاغذها و ورقا بود، پنسل بود و غیره چیزا بود. etc یعنی و غیره etc. خانه خالی سوم. جمله سوم دقت کنین. The loud noise of the engine shows that the damage in the car is blank space. خانه خالی داریم. تکمیل میکنیم. The loud noise of the engine shows that the damage in the car is serious. صدای بلند انجین یا ماشین موتر این نشان میداد که آسیبی را که موتر دیده، یعنی خراب که شده موتر، خرابی موتر چی است؟ بسیار جدی است. حتما بسیار دیگه یک صدای عجیب و غریب داشت انجین یا ماشین موتر که معلوم میشد که بسیار چی است؟ خرابی از این موتر چی است؟ جدی است. خانه خالی چهارم بریم شاگرد عزیز دقت کنین. He always begins his homework. خانه خالی he gets home. تکمیل میکنیم. He always begins his homework as soon as he gets home. و بچه همیشه وقت کارهای خانگی خودش شروع میکنه، یعنی شروع به نوشتن میکنه به مجرد که چی میشه؟ به خانه میرسه. یعنی از مکتب که به خانه میره عاجل ده نوشته کردن شروع میکنه. خانه خالی آخری یا خانه خالی پنجم دقت کنین. A school certificate is blank space if you want to study at a university. تکمیل میکنیم. A school certificate is necessary if you want to study at a university. شهادت نامه یا گواهی نامه مکتب چی است؟ ضروری است اگر شما میخواین که در یک دانشگاه درس بخوانین. خب شاگردان نهایت عزیز که سوال نداره پیش بریم بخیر. 5 خانه خالی 5 کلمه تکمیل شد. بازم 5 خانه خالی داریم و 5 کلمه دیگه داریم. کلمات هم میخوانم دقت کنین. cough, treat, prevent, register, operate. بیاین که تکمیل کنیم خانه خالی را. خانه خالی اول. How can we blank space people from smoking. نوشته میکنیم. How can we prevent people from smoking. چگونه ما شما میتونیم که مردم را، یعنی از سیگرت کشیدن مردم جلوگیری کنیم؟ با چی؟ با
آگاه کردن اونو. دومش دقت کنین. جمله دوم، خانه خالی دوم. It's best to see your doctor if you blank space a lot. تکمیل میکنیم. It's best to see your doctor if you cough a lot. این خوب است که شما برین و پیش دکترتان مراجعه کنین اگر شما زیاد سرفه میکنین. جمله بعدیش دقت کنین. جمله سوم. I would like to use this machine but I cannot blank space it. تکمیل میکنیم. I would like to use this machine but I cannot operate it. ما میخوایم که از این ماشین استفاده کنم اما من نمیدانم که چگونه ایره چی کنم راه بندازم، یعنی چگونه استفاده کنم. خانه خالی چهارم دقت کنین. You must blank space at school before you attend the class. تکمیل میکنیم. You must register at school before you attend the class. قبل از اینکه به مکتب برین باید شما چی کنین؟ شما ثبت نام کنین یا شامل مکتب باید شوین. خانه خالی آخر. Some doctors in that hospital blank space patients with eye problems. تکمیل میکنیم شاگردای عزیز. Some doctors in that hospital treat patients with eye problems. بعضی از دکتران در او شفاخانه چی میکنن؟ مریضای را که تکلیف چشم دارن تداوی میکنن. بسیار خوب شاگردای عزیز، باز هم خانه خالی ما تکمیل شد. بریم به طرف آخرین بخش خانه خالی ما. که سوال نداره پیش بریم. بسیار خوب. 5 خانه خالی 5 کلمه. appointment, department, clinic, treat, specialist. 5 کلمه ما و شما. بریم به طرف خانه خالی. Dr. Rahman is the heart blank space. تکمیل میکنیم. Dr. Rahman is the heart specialist. دکتر رحمان چی است؟ متخصص قلب است. خانه خالی دوم. A doctor usually sees his patients at his blank space or خانه خالی. خانه خالی داریم. تکمیل میکنیم. A doctor usually sees his patients at his clinic. یک دکتر معمولا مریضای خود میبینه در کجا؟ در کلینیک. در کلینیک خودش البته دیگر. خانه خالی سوم دقت کنین. My خانه خالی with the director is at 10:15 this morning. تکمیل میکنیم. My appointment with the director is at 10:15 this morning. وعده ملاقات ما همراه گرداننده یا دایرکتر ساعت 10:15 صبح امروز است. خانه خالی چهارم. There are 4 teachers in the social studies. خانه خالی. تکمیل میکنیم. There are 4 teachers in the social studies department. در بخش مطالعات اجتماعی یعنی در بخش اجتماعیات 4 معلم است. خانه خالی آخر. I felt much better after the doctor blank space my sickness. تکمیل میکنیم. I felt much better after the doctor treated my sickness. من بسیار خود خوب احساس میکنم بعد از اینکه دکتر مرا چی کرد؟ تداوی کرد. چی مرا تداوی کرد؟ مریضی مرا تداوی کرد. بسیار خوب شاگردان نهایت عزیز، این بود خانه خالی که تکمیل کردیم. کس سوال نداره بریم درس امروز خود جمع بندی کنیم؟ بسیار خوب شاگردان نهایت عزیز، ما و شما در درس امروز یک بخش را آموختیم و او بخش مطالعه کلمه بود که خانه خالی را تکمیل کردیم. بریم به طرف کارهای خانگی. نوشته کنین homework کارخانگی. Write the word study of page 121. تکرار میکنم. Write the word study of page 121. شاگردان نهایت عزیز، word study یا مطالعه کلمه صفحه 121 کتابتان حتما در کتابچه‌هایتان با خط مقبول و زیبا نوشته کنین. بسیار خوب شاگردان نهایت عزیز، این بود درس امروز ما شما. امیدوار هستم درس امروز یاد گرفته باشین. کارهای خانگیتان فراموشتان نشه. درسایتان هم بخوانین. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما را به الله یکتا و به همتا میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.